در این ویدیو با هم یاد میگیریم که ریسک به ریوارد اصلا چی هسته و اینکه ما چطوری ریسک به ریوارد استراتژی خود به دست بیاریم. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، امروز میخوایم که راجع به مبحث جالب و جذاب به نام ریسک به ریوارد یا ریسک به پاداش صحبت بکنیم. خب برای که همین ریسک به ریوارد رو کامل با هم دیگه درک بکنیم، ما روی پاورپوینت یک سری مختصر توضیحات براتون میتم و برمیگردیم اینجا روی چارت هم با هم دیگه یک سری کار میکنیم که همین موضوع رو خوب یاد بگیریم. خب ریسک به ریوارد اصلا چی هسته؟ میخوایم همین رو با هم دیگه تعریف بکنیم که اصلا منظور ما از ریسک به ریوارد یا ریسک به پاداش چی هسته. خب اینجا شما یک روند را در نظر بگیرین که بازار آمده مثلا یک سقف و کف بالاتر ساخته و ما میم اینی ناحیه را شناسایی میکنیم، یک زون میکشیم، میخوایم که اینجا بخریم. پس ما قبل از خرید باید بیم یک سری حساب کتابا انجام بدیم که آیا همین ترید برای ما بصرفه هسته یا نه. اولین کاری که ما باید قبل از وارد شدن در یک پوزیشن بکنیم هسته که باید حد ضرر خود مشخص بکنیم. حد ضرر یعنی چی؟ یعنی که وقتی که ما در اینجا قصد خرید داریم روی زون و میگیم که اگر تحلیل ما اشتباه باشه، یعنی قیمت بتانه از این زون عبور بکنه به سمت پایین، پس تحلیل ما اشتباه بوده و فیل شده. پس ما میاییم روی همین زون وقتی که نقطه ورود خود مشخص میکنیم، یک محدوده ای را زیر زون در نظر میگیریم که میگیم اگر تحلیل ما اشتباه بود و قیمت به سمت پایین حرکت کرد، در این نقطه ها ما استاپ لاس میذاریم. پس این ناحیه میشه ناحیه حد ضرر ما، یعنی نقطه ورود و نقطه خروج ما با ضرر از معامله که ما بسته به مدیریت سرمایه خود میم یک ریسکی را در نظر میگیریم. مثلا من میگم که من در اینجا یک حجمی را وارد میکنم که اگر تحلیل ما اشتباه بود و بازار آمد استاپ لاس ما را فعال کرد، من $100 بیشتر ضرر نکنم. پس حجم خود باید که اینجا بریم حساب بکنیم که حجم در آینده در ادامه دوره با هم دیگه راجبش صحبت میکنیم که چطوری را تنظیم بکنیم. خب من اینجا آمدم $100 برای ضرر خود در نظر گرفتم و تحلیل من این است که بازار اگر به اینجا از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه، یعنی تا سقف قبلی خود به سمت بالا حرکت بکنه، پس من میام اینجا یک حد سود برای خود مشخص میکنم. میگم که اینی حد سود ما هسته، یعنی نقطه ورود ما در اینجا و نقطه خروج ما در اینجا میشه. پس در صورتی که ما نقطه خروج یا حد سود خود مشخص کردیم، میتونیم این را بسنجیم که آیا همین معامله به صرفه هسته برای ما، میتونه که مناسب ترید باشه یا نه. که ما در اینجا آمدیم یک نقطه خروج مشخص کردیم و اینجا اگر ما بیاییم $100 ریسک بکنیم، یعنی میتونیم که از این معامله $400 به دست بیاریم. پس ریسک به ریوارد این معامله میشه 1/4 که در اینجا گفتیم نقطه ورود ما اینجا هسته و نقطه خروج ما با سود در اینجا هسته که این 4 برابر حد ضرر ما هست، یعنی $400 ما میتونیم با ریسک کردن $100 به دست بیاریم. و همونطور حد خروج ما هم که یعنی نقطه حد ضرر ما هم اینجا مشخص هسته. مثلا ما میگیم که یک واحد یعنی $100 ما اگر بخوایم ضرر بکنیم، در عوض ما میتونیم $400 به دست بیاریم که این را ما میگیم ریسک به ریوارد یا آر به آر 1/4. یعنی ما در عوض یک واحد ضرر میتونیم 4 واحد سود بکنیم که بستگی در مدیریت سرمایه شما داره دیگه. حجم نمیتونه ثابت باشه. مثلا شاید یکی باشه $10 حجم وارد میکنه، با $10 میتونه $40 به دست بیاره، پس اون میشه 1/4. مثلا اگر با $10 $30 میتونین به دست بیارین، اون میشه 1/3. اگر با $10 $20 میتونین به دست بیارین، اون میشه 1/2. که ما اول یعنی قبل از ورود در معامله نقطه ورود خود مشخص میکنیم، نقطه خروج خود مشخص میکنیم و همونطور حد سود خود هم مشخص میکنیم. در این صورت ما میتونیم بسنجیم که همین پوزیشن میتونه برای ما مناسب باشه، یعنی ارزش ورود شدن داره یا نداره. که در سیستم معاملاتی همین نسبت پاداش یا نسبت ضرر خیلی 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 برای ما ارزش داره. مثال ما میگیم که استراتژی ما در عوض یک واحد ضرر چقدر میتونه برای ما سود بده. مثلا میگیم که ریسک به ریوارد استراتژی ما 1/2 هسته، 1/3 هسته، 1/4 هسته. هرچی نسبت بالاتر باشه یعنی که استراتژی ما میتونه خوب برای ما سود بده، یعنی سود بیشتری برای ما بده.
که اینجا یک موضوع دیگه به نام وین ریت هسته که او رو در ویدیو بعدی راجع به صحبت میکنیم که وین ریت و همین ریسک به ریوارد کاملا دو تا معیاری هسته که کاملا برخلاف همدیگه هسته که راجع به موضوع در ویدیو بعدی کامل صحبت میکنیم. خب نسبت حد ضرر و حد سود هم ما میتونیم که محاسبه بکنیم. البته یک سری ابزارهای هم داره که روی تریدینگ ویو براتون نشان میتونم و خیلی راحت میتونه کار براتون انجام بده. ولی اگر خواستین دستی حساب بکنین، مثلا اگر بخواین ریسک خود حساب بکنین، ما میگیم که قیمت حد ضرر تقسیم بر قیمت ورود. یعنی شما این حد ضرر خود تقسیم بر قیمت حد ورود خود میکنین. مثلا یک ارزی را شما اینجا در نظر میگیرین، مثلا اتریوم قیمت حد ورود شما بوده 3000، قیمت حد ضرر شما بوده مثلا 2900. پس شما میین قیمت حد ضرر منفی حد ورود میکنین، این میشه ریسک شما به دست میاد. بعدش میایم پاداش خود حساب میکنیم. میگیم که قیمت ورود ما، یعنی قیمت ورود دوباره منفی قیمت حد سود میکنیم. قیمت حد ورود منفی حد سود، که اینجا دو تا عدد ما به دست آوردیم. حالا ما برای که نسبت حد سود یا همون ریسک به ریوارد خود به دست بیاریم، ما میگیم که نسبت ریسک به ریوارد یعنی چی؟ یعنی که پاداش تقسیم بر ریسک. ما اینجا دو تا عدد به دست آوردیم، یک عدد ریسک ما بود، یک عدد پاداش ما. که ما عددی که از پاداش به دست آوردیم تقسیم بر ریسک بکنیم، ما نسبت مثلا آر به آر خود به دست میاریم. مثلا اگر عدد 4 میام، یعنی ریسک به ریوارد ما 4 هسته. اگر عدد 3 بود، ما میگیم که ریسک به ریوارد ما 3 هسته، که فرمولش هم به همین صورت هسته. خب بریم روی تریدینگ ویو یک سری مثال های دیگر را روی تریدینگ ویو با هم کار بکنیم. خب ما اینجا ارز ویو USDT را داریم در تایم فریم 1 ساعته. در این قسمت ما یک بیس داشتیم که بیس شکست بود و در این قسمت ما یک زونی داشتیم، یک ترید زونی داشتیم که سقف سوینگ قبلی ما بود، یعنی سقف سوینگ 1 ساعته، که اینجا آمد در همین سقف چندین بار اینجا واکنش نشان داد و اینجا مشخص بود که داره روی همین سقف نقدینگی ایجاد میکنه. وقتی که نقدینگی ها را اینجا ما مشخص کردیم، نزدیکترین بیس در همین نقدینگی میتونست همین بیس شکست بالا سر همین نقدینگی باشه، که این میتونست یک ترید زون بسیار بسیار عالی برای ما باشه. و ما وقتی که یک همچین بیس را شناسایی میکنیم که زیر خود نقدینگی داره، مییم چیکار میکنیم؟ مییم اولین کاری که انجام میخوایم که این را ترید بکنیم. خب ما میگیم که اینجا نقدینگی هسته، پس قیمت میتونه از اینجا برگرده، این نقدینگی های بالا رو کامل بگیره، چون که اینجا چندین بار ترید شده بود و استاپ لاس های بسیار بسیار زیادی پشت همین ناحیه وجود داشت. پس قیمت میتونست به راحتی بیای بالا و این بیس بگیره. پس ما میخوایم که همین بیس ترید بکنیم. مییم چیکار میکنیم؟ مییم همین بیس قبل از ورود اندازه ریسک به ریوارد خودم مشخص میکنیم. برای که همین اندازه را به دست بیاریم، ما دو تا ابزار داریم در تریدینگ ویو، یکی که لانگ پوزیشن، یکی هم شورت پوزیشن. میتونیم از شورت برای سیل گرفتن و از لانگ برای بای گرفتن استفاده بکنیم. خب ما اینجا موقعیت سیل داریم، پس از شورت پوزیشن استفاده میکنیم. وقتی که روش کلیک بکنیم، میتونیم روی نقطه ورود خود ایرا کلیک بکنیم که این 3 تا نقطه برای ما میته. یکی نقطه ورود ما هسته، ما مییم نقطه ورود خود مشخص میکنیم و این سمت قرمز یا سمت سرخش بالا حد استاپ لاس ما رو مشخص میکنه که ما میگیم بالای همه زون استاپ ما هسته، چون که ما یعنی بیس که داریم اگر قیمت بیا از این بیس به بالا عبور بکنه، یعنی که این تحلیل ما فیل شده. پس یعنی ما میخوایم که با ضرر از این معامله خارج شویم. و همونطور مییم حد سود خود هم مشخص میکنیم. حد سود خود ما میتونیم یا ریسک به ریوارد فیکس داشته باشیم که این بسته به استراتژی ما هسته، یعنی ما از استراتژی خود بک تست میگیریم و یک ریسک به ریواردی از او به دست میاریم. مثلا 100 تا بک تست اگر گرفتین، 50 تایش اگر ریسک به ریوارد 1/2 داده، پس شما باید که اکثر مواقع ریسک به ریوارد 1/2 مثلا 70-80% پوزیشن خود خارج بکنید. و اگر او استراتژی شما مثلا 50 تا معاملهش بیشتر از 1/2 بوده، مثلا 1/4 بوده، پس شما باید که روی 1/4 تقریبا 70-80-90% پوزیشن خود در همیشه خارج بکنین، که این موضوعات در ادامه دورم مفصل راجع بهش صحبت میکنیم. وقتی که بخوایم برای یک استراتژی پلن مدیریت سرمایه پیاده بکنیم، راجع به موضوعات کاملا صحبت میکنیم. همونطور راجع به بک تست هم
که چطوری بک تست بگیریم، از چه ابزارهای استفاده بکنیم هم یک ویدیو در آینده انشالله درست میکنیم. خب ما بسته به استراتژی خود میتونیم یا از ریسک به ریوارد فیکس استفاده بکنیم، مثلا 1/4، 1/5، 1/3، 1/2، یا اینکه نه ما میم بسته به پرایس اکشن میم زون‌هایی را مشخص میکنیم. مثلا اینجا یک زونی بوده که قیمت چندین بار داشت برخورد کرده، پس احتمال داشت که در همین یک ریاکشن داشته باشه و سمت بالا. پس ما میتونستیم تیپی خود بالای همین ناحیه یا همین زون قرار بدیم. این اولینش. مثلا یک زون‌های رو ما مشخص میکنیم. یا اینکه مثلا میگیم که از اون زون اگر عبور کرد، مثلا در این ناحیه ما یک گپ داریم، گپ قیمتی داریم. مثلا اینی گپ میتونه که یک ناحیه خیلی خوب باشه. میتونیم که تیپی خود روی همین گپ قرار بدیم. یا مثلا اگر ما انتظار داریم که قیمت چون که نزولی هسته و وقتی که آمده این رقم نقدینگی جمع کرده، میتونه که تا نقدینگی کف راحت حرکت بکنه، پس ما میتونیم بیایم تیپی خود روی کف بگذاریم. اینا احتمالاتی هسته که قیمت ممکنه که انجام بده. مثلا احتمال داره که قیمت بیا به راحتی همین ناحیه یا همین کف دوباره ببینه، یا اینکه نه، مثلا احتمال داره که از همین گپ برگرده به سمت بالا. مثلا ما خروج پله‌ای داریم، این موضوعات راجبش در آینده مفصل گپ میزنیم، ولی ما قبل از پوزیشن گرفتن کاری که انجام میدیم میگیم که چند احتمال وجود داره. مثلا احتمال اولی بود که قیمت بیا از این زون، از این ناحیه برگرده. احتمال دومی است که قیمت بیا از این گپ برگرده. احتمال سومی است که قیمت تا کف و بیا به پایین. پس ما میتونیم مثلا ریسک به ریوارد امی تیپی اول خوده بریم ریسک به ریوارد در نظر بگیریم. اگر بالای 1 یا بالای 2 بود، یعنی که این ریسک به ریوارد برای ما میصرفه. مثلا ما وقتی که اینجا پوزیشن باز کردم، آمدم گفتم که اگر در همین زون، فقط در همین زون برسه، من ریسک به ریوارد 1/3.5 بیشتر دارم. پس این میتونه یک پوزیشن خیلی خوب برای ما باشه. و اگر در تیپی دوم ما که یعنی گپ هسته برسه، میتونه 1/8 بده. و اگر از این به پایین عبور بکنه، مثلا بتونه تا این کف خود برسانه، میتونه مثلا 1/14 بده. پس این ترید برای من یک تریدی هسته که احتمالش خیلی خیلی بالا هسته. یعنی من حاضرم برای که مثلا 1/8 بگیرم یا 1/3 بگیرم، اینجا حاضرم که مثلا بیم یک واحد ریسک بکنم، یعنی 0.5% یا 1% از کل سرمایه خود بیم اینجا ریسک بکنم. برای چی؟ برای که مثلا من تجربه دارم یا استراتژی من به من میگه که وقتی یک همچین زونی داریم، همچین نقدینگی بالایش وجود داره، همچین بیسی دست نخورده اینجا باقی مانده، پس قیمت ایره میگیره و یک بار به سمت پایین حرکت میکنه. در 90% مواقع 1/6، 1/7، 1/9 من میتونم براحتی از این پوزیشن بگیرم. پس من میم همیشه روی ازی ریسک میکنم. این استراتژی ما هسته. پس شما هم باید بسته به استراتژی خود بتونین که همین ریسک به ریوارد پایه خود به دست بیارین. که ریسک به ریوارد پایه ما 1/4 هسته. یعنی من اگر 1/4 به پایین باشه، معمولا اون پوزیشن ها رو نمیگیرم در تایم بالا، که مثلا در تایم 15 دقیقه و 5 دقیقه که برای اسکالپ در تایم‌های پایین 1/2 با بالا باشم، مثلا 1/3 باشم راحت میگیرم، 1/2 باشم میگیرم. که راجع به از این موضوعاتی که وین ریت مهم هسته یا ریسک به ریوارد مهم هسته در ویدیوهای بعدی صحبت میکنیم مفصل که وین ریت مهم هسته یا ریسک به ریوارد. که ما یک موضوع بسیار بسیار مهمی دیگه به نام وین ریت داریم که او را در ویدیوهای بعدی با هم دیگه صحبت میکنیم که وین ریت یک استراتژی هم برای ما خیلی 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 مهم هسته. که ما برای که بتونیم روی یک استراتژی بیایم پلن مدیریت سرمایه پیاده بکنیم، باید وین ریت و ریسک به ریوارد همون استراتژی را حتما بدانیم. برای که ما همین دوتا را به دست بیاریم، ما باید که از همون استراتژی خود بک تست بگیریم. مثلا ما میم 100 تا 200 تا بک تست میگیریم و در اون بک تست مشخص میشه که وین ریت همین استراتژی ما چند هسته و ریسک به ریواردش چند هسته. که مثلا ما اگر 100 تا پوزیشن گرفته باشیم، مثلا 20 تایش آمده 1/10 برای ما داده، مثال 50 تایش آمده 1/3 داده، یا مثلا 70 تایش آمده 1/2 داده. وقتی که ما همین عددا را از استراتژی خود به دست بیاریم، میتونیم خیلی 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 راحت به این پلن مدیریت سرمایه برای استراتژی خود پیاده بکنیم. که در این ویدیو خواستم که همین موضوع ریسک به ریوارد براتون توضیح بدم
در ویدیوی بعدی ما موضوع وین ریت یاد میگیریم و همونطور با هم یاد میگیریم که یک استراتژی اگر وین ریت بالا داشته باشه خیلی خوب است، یا اینکه اگر ریسک به ریوارد بالا داشته باشه، یا اینکه نسبت همین دو تا را ما چطوری رعایت بکنیم. مثلا بیشتر دنبال وین ریت بالا باشیم یا بیشتر دنبال ریسک به ریوارد بالا باشیم، که اینا را با هم دیگه در ویدیوهای بعدی با هم بررسی میکنیم. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. برای حمایت از ما کانال ما را با دوستانتان معرفی بکنین و لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. تا ویدیوهای دیگر، خدا نگهدار.